میخوام یه حرف خیلی مهمی رو بهتون بگم. نه خواهش میکنم زن. نمیخواد چیزی به من بگی. من میخوام حاله با نوید ازدواج کنه. حرف منو گوش کنین، در مورد حاله است. تو که همیشه ازش شکایت میکنی. باز چه شکایت شکایت نیست. اگه شما بشنوین وصلت و همه چی رو فراموش میکنین. میگن که فراموش نمیکنم زن، احمق نباش. اینو ببین. این چیه؟ 5 میلیون روپیه است. خب اینو نفیس فرستاده واسه ازدواج حاله. عجب، یعنی 5 میلیون روپیه فرستاده؟ آره. دارم فکر میکنم که به نوید یه ماشین و جایزیه بدم. از خوشی توی لباسش جا نمیشه و با 50,000 روپیه جشن عروسی رو برگزار میکنم. خب حاله مگه راضی میشه؟ حاله جرأتشو نداره. راضی میشه. چرا راضی نشه؟ مجبور راضی بشه.